ما و شماست که بگیم به زنهامون و تا جایی که توان داریم اگر قبول نکردن آماده باشن برای رفتن به جهنم. حداقل من و تو وظیفمون رو انجام بدیم. و بیشترین اهل جهنم از زنها هستند و بیشترین پیروان دجال از زنها هستند. و یک زن 4 مرد رو به جهنم میبرد. اما زن وقتی که با ستر و شرم و حیا و خوب میشه، پیامبر گفته صلی الله علیه وسلم بهش زیر پاشه. و بعد گفته بعد از نعمت ایمان هیچ نعمتی معادل یک زن مؤمنی که رفیق راه آخرتت باشه و در کنارت باشه و انیست باشه و سبب تقوات باشه و سبب دلگرمیت باشه و همدمت باشه. گفته بعد از ایمان هیچ نعمتی معادل یک زن هم فکر، هم دل، هم راه، هم رزم دنیا و آخرت نیست. هیچ نعمتی گفته معادلش نیست برای مرد مسلمان، برعکسش هم همونه. زن اینه وقتی که خودشو پیدا میکنه، وقتی که ایمان و تقواشو پیدا میکنه. بعضی موقع شیطان وسوسه میکنه، میگه که بگو معذرت میخوام از خواهرای مسلمان که اینطوری دارن صحبت میکنن. نکن شیطان چقدر زرنگه، داری واقعیت میگه ولی بعضی موقع میگه مثل که از بس که درباره حجاب صحبت نشده میگه نه، شاید به بعضی بر بخوره، شاید اهانت بشه، شاید توهین بشه، شاید بعد تلقی بکنن، شاید کسی فکر کنه داره میکوبیدش. بگو معذرت میخوام. معذرت چه بخوام؟ کلام خدا و رسول خدا با ادب دارم میگم. کور خونده توهین که نمی کنیم. ما میخوام که این مرواریدهای جامعه اسلامی در صدف حجاب حفظ بشوند تا امت اسلامی رشد بکنه، با برکت بشه. وقتی زن با برکت شد، باور بکن زندگی مرد از این رو به اون رو میشه، زندگی فرزندان از این رو به اون رو میشه. باور بکن اگه زنهای ما امروز خوب باشن، با شرم و حیا باشن، با خدا و با تقوا باشن، باور بکن فرزندان ما کمتر از سلمان و صهیب و مصعب و بلال نیستن. همونا تربیت میشن. پس این زن چه وزنی در جامعه هست. حجاب تقواست. فضیلت چندم؟ 5. یکم تحمل بکنیم. حجاب تقواست. حجاب ستر است. حجاب تقواست. آیه‌ای که در این رابطه هست سوره اعراف آیه 26. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا بنی آدم خذوا زینتکم یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم و ریشا و لباس التقوی ذلک خیر. ای فرزندان آدم، زن و مردش، میگه ما بر شما لباسی رو نازل کردیم که هم زینته و هم چه عورت شما را میپوشاند. یواری سوآتکم و ریشا، شرمگاه شما، عورت شما را میپوشاند. اما دنبالش گفته و لباس التقوی ذلک خیر، اما لباس تقوا اون بهتره. لباس تقوا گفته شرم و حیای واقعی انسان رو حفظ میکنه. دنبال لباس تقوا بچرخید. لباسی که عورت میپوشونه یک لباسه، لباسی که تقواست اون یک لباسه. میگه ذالک خیر، لباس تقوا. خیلی ها لباس پوشیدن اما لباس تقوا نیست. پس حجاب لباس تقواست برای زن مسلمان به نص آیه قرآن در سوره اعراف. تو نمیخوای لباس تقوا داشته باشید؟ حتی مردا هم با لباس تقوا برای مرد و زن گفته. و پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند وقتی که بچه های شما به سن 10 سالگی رسیدن، 2 تا برادر یا 2 تا خواهر حق ندارن که زیر یک چادر شب بخوابن و روی یک تخت خواب. تا چه برسه یک خواهر و یک برادر 10 ساله. گفته در سن 7 سالگی تشویقشون بکنه به نماز، در سن 10 سالگی اگه نماز نخوندن بزنیدشون، و در سن 10 سالگی فرقوا بینهم فی المضاجع، خوابگاهشون عوض کنید. زیر یک چادر شب نخوابن 2 تا خواهر یا 2 تا برادر یا یک خواهر و یک برادر که دیگه خطرناکتره. و هر چند ساعت از شب که گذشت
هر نیم ساعت یک ساعت پدرش یا مادرش بلند بشه که نگاه بکنه پسرش کجا خوابیده، دخترش کجا خوابیده، اون دخترش کجا خوابیده، اون دخترش کجا خوابیده، دستش کجاست، پاش کجاست. 10 ساله گفته چه حق ندارن زیر یه چادر شب بخوابن. پدر و مادر وقتی سر گذاشت میخوابه، اما بچه وقتی سر گذاشت بیدار میشه. جوان وقتی سر گذاشت حالا بیدارشه، تا دم صبح خواب نمیره. از این پهلو به این پهلو چیزایی که دیده، خونده، تو تلویزیون دیده، همه زیر نظرشه. خواهرش هم با لباس نازک کنارش خوابیده. شوخی بردار نیست ها. کتاب‌هایی نوشته شده جرائم روانی جنسی. این کتاب رو بخونید که چه جرائمی در مسائل همین جنسی چه رخ میده. خیلی چیزا من نمیتونم اینجا بگم، اگه بگم اصلا شاید دیوونه بشید. ولی تو موبایل به من زنگ میزنن میگن. خیلی وحشتناکه، تحملشو ندارید بشنوید.